سلام بچه، خوش آمدید. امروز SearchView را براتون کار میکنم. SearchView یعنی SearchView است، اینجا که میبینید PHP یا شارپ زبان ها را بخیر یاد میگیرید. بریم که کار شروع کنیم. یک لیاوت گرفتیم از نام لینیر لیاوت و اورینتیشنش ورتیکل گرفتیم. بعدا اینجا در بخش ویجیتس از SearchView یک دانه ویو اینجا درگ میکنیم که بیخی در مابین رفت چون که هایت از این مچ پرنت بود، یا رفت کانتنت میگیریم و این مچ پرنت باشه، این وید از این مشکل نیست. بعدا چیکار میکنیم؟ یک دانه از لگسی لیست ویو میگیریم، یک آیدی تعیین میکنیم دی نامشه، نام هر نامی که بانیم میتونیم، فاصله نداشته باشه. SearchView اینجا آیدی میمونم با نام SearchView. حالا میایم سر کلاس. اینجا چندان آبجکت کریت میکنیم، یک SearchView است با نام SearchView میمونیم، ListView است برای هم با نام ListView. دیگه هر ادیپتر کار داریم بچه، بخاطر از اینکه دیتا سورس دیتا را از دیتا سورس گرفته به ListView را ادپت کنیم. اینجا پارامتر از باید مشخص باشه. حالا یک دانه اری لیست میگیرم، جاوا که خوانده باشین این چیزها را یاد داریم. پارامتر از را مشخص میکنم و نامش هم language میمونم. حالا میم اینجا داخل آن create initialize میکنیم آبجکت را. SearchView find view semicolon. دیگر ListView میگیریم، ListView رو initialize میکنیم semicolon. دیگر چیکار میکنیم؟ language new semicolon و language dot add. خب حالا از طریق ادیپتر و ListView حالا اری ادیپتر استفاده کنیم. اری ادیپتر بود نیو اری ادیپتر this android.r.layout.listItems. اینجا با اری ادیپتر ایره چیز میکنیم، پاس میکنیم. نامش اینجا میمونم، نامش اینجا language سه پاس میکنیم. نام خود داده شده دیگه، نام چی میکنیم حالا؟ خب حالا چی کار میکنیم؟ با ListView را ادپت میکنیم، set adapter language. دیگه چی کار میکنیم؟ وقتی که ما در SearchView چیزی را که تایپ کردیم، اونم کاراکتری که ما اونجا نوشته کردیم میره چی کنه؟ فیلتر کنه. اینمی ListView ما را SearchView dot set on query text اینمی اولی هست، فوکس نی new on query text listener. صحیح خوندم یعنی شما صحیحشه بخونید اگر از من غلط بود. یه در بخش on query text change میاییم. اری ادیپتر ما را چیکو get filter کو dot filter تو نمون نیو تکست که ما اینجا نوشته میکنیم. یک رن میکنیم. بسم الله گفته خیر که اشتباهی نکردیم. رن کردم تو استارت کنم. یه بخش SearchView میریم،
اولی این که C++ بود، آخری هم GS بود. برای JS اسمبلی هم اضافه کرده بودیم. اینجا بر سرچ میرم اسمبلی، زبانی که من یاد ندارم. JS. ببینید چطور فیلتر میکنه. این سرچ ویو رو به خاطر از این میتونیم استفاده کنیم، یا یک دیکشنری میتونیم جور کنیم و از سرچ ویو استفاده کنیم. اگر سوال یا مشکلی داشتید، شبکه آموزشی دانشگاه در خدمت شماست. کانال دانشگاه را سبسکرایب نمایید و حمایت کنید، با دوستانتان شریک سازید. وقت شما خوش، موفق باشید. خدا نگهدار.